مرحبا وسط محرم آفریدند مرحبا وسط محرم آفریدند دلم را از گله همیشه در درونم روضه خوانی است مرا مثل محرم آفریدند بدون بال تا خورشید رفتم مرا از نسل شبنم آفریدند اشاره بر خد زینب نمودند کتاب آسمان خم آفریدند محمد و محمد برن سلام رهبر شهید وحدت ملی استاد عبدالعلی مزاری رحمة الله علیه جوان فداکار و همرزمانش بر خاتم انبیا محمد مصطفی صلوات شادی روح مرحوم مقبول قاضی آخوند کربلایی خدا رحمت کند که در تعمیر و ساخت این مسجد کمک‌ها و مساعدت‌های بسیار فراوان نموده است. شادی روحش صلوات دیگری را بلندتر عنایت فرمایید. من که مانند نی در نبایم عاشقم عاشق کربلایم روز و شب در غم و شور شینم عاشق کربلای حسینم روز و شب در غم و شور شینم عاشق کربلای حسینم با حسینم با حسینم با حسینم با حسینم من که مانند نی در نبایم عاشقم عاشق کربلایم من که مانند